روایت بعدی دوستان عزیز، کتاب الاصول من الکافی جزء اول، چاپ دارالکتب الاسلامیه، صفحه 372. اینجا حدیث دوم را ملاحظه بفرمایید. بله، عن ابي عبد الله، همون بابه. عن ابي عبد الله علیه السلام قال من ادعى الامامه وليس من اهلها فهو کافر. کسی که خدا او را امام نصب نکرده میگه من امام هستم، اختیارات امام را دارم، ولی او کافره دیگه. کافره. خب دوستان عزیز، پس ولایت فقیه کفر شد. سه پدیده عرض کردیم در این اعصار خود، ما دیدیم که اینها میوه های خبیثه درخت شجره خبیثه حوزه جهلیه و حوزه اجتهاد و مکتب اجتهاد و تقلید بود. یکی ولایت فقیه درباره آن صحبت کردیم، انقلاب و خروج بر حاکم صحبت کردیم. یکی هم حکومت اسلامی. دوستان عزیز، من خدمت شما عرض کنم، حکومت اسلامی یکی از اموری که متفق علیه بین شیعه و بین مخالفین و بین تمام اهل اسلام اینه که کسی که بیاید در دین اسلام بدعت داخل کند او اهل جهنمیه و کافره و از او باید اجتناب کرد. و بدعت چیه؟ یعنی چیزی که در دین خدا نباشد، چیزی که در دین خدا حکم نباشد بدین حکم خدا هست. حالا دوستان عزیز، من درباره حکومت اسلامی خدمت شما همینقدر عرض کنم که اصلا این کتاب وسائل الشیعه را بگیرید، کتاب مستدرک الوسائل را بگیرید، کتاب تهذیب الاحکام را بگیرید، استبصار را بگیرید، من لا يحضر الفقيه، اصول کافی، فروع کافی، بحار الانوار، این کتاب ها را بگیرید. در اینجا هیچ جای شما احکام حکومت اسلامی را نمیابید، هیچ جایی اصلا نیست همچین چیزی اصلا اهل بیت علیهم السلام بیان نکردن، اصلا نیست همچین چیزی در دین خدا. اینا که یک حکومت درست کردن، این همه میدانن که وقتی که آقای خمینی در فرانسه بود با آقای بنی صدر و آقای دکتر حسن حبیبی به اینا گفته بود که شما یک قانون بنویسید، قانون اساسی بنویسید. خب ببینید تو این آقای بنی صدر که حدیث مثلا از حدیث هیچ نه الف را میفهمه نه با، حسن حبیبی که هیچ مثلا از قرآن و از مصادر و منابع، دکتر در خارج رفته، در اروپا رفته، نمیگم آدم بدیه، خوبه بد اون شکار نداره، او رفته در اروپا چی خوانده؟ مثلا اقتصاد خوانده. دکتر حسن حبیبی مثلا شاید مهندسی خوانده، نمیدونم چی خوانده در اروپا. تو که میگفتی حکومت اسلامی من درست، تو کجا؟ تو باید بنویسی، پدر سوخته، تو باید بنویسی. تو که میگی من حکومت اسلام درست میکنم، تو اعلی رفتی پیش دو نفر که ریششون میتراشن، کراوات زدن، غرب زده، خارجی، دانشگاه رفته، اون از چیز خاک سیاه بنویسن. اون بعد رفته چیکار کرده؟ حسن حبیبی قانون اساسی فرانسه را ترجمه کرده به فارسی، اینو داده به اینا که این قانون اساسی من نوشتم برای شما. بعد همون را آوردن اینا کمی دستکاری کردن، در ایران همون را قانون حکومت اسلامی درست کردن. پس عزیزان من، اصلا قوانین حکومت اسلامی ما نداریم، ما قوانین نماز خواندن داریم که شما اگر خواستید نماز صبح بخوانید، این نماز صبح چیه. قوانین طهارت داریم، شما اگر جنوب شدی یا مثلا حیض شدی شما چگونه غسل بکنید. قوانینی را داریم، شما اگر سفر کردی نماز شما چقدر راه باید بروی که نماز شما قصر بشود. درسته؟ قوانین اینها را داریم. قوانینی که شما اگر میخواید زن بگیری چگونه نکاح بکنی، مهرش چه مقدار باشد، اینا را ما داریم دوستان عزیز. قوانین این را داریم که اگر شما اینقدر مال پیدا کردی چقدر باید زکات بدی. قوانین را داریم، قوانین خمس را ما داریم عزیزان من. قوانین را داریم اگر شما میخواید طلاق بدی، اینا را داریم. اما این که چه کسی حاکم باشد، این اصلا بجز از این که امام معصوم علیه السلام امام باشه، حاکم باشد در اسلام، دیگر ما غیر از اون ما چیزی نمیدانیم از حکومت. و این که حکومت مثلا نخست وزیر دارد یا ندارد، رئیس جمهور دارد یا ندارد، شورا پارلمان دار، اصلا ابدا این احکام، این قوانین خیلی زیاد در حکومت که اینا درست کردن، مجلس شورای اسلامی، مجلس خبرگان، نخبگان، فلان فلان فلان، همگیش بدعت دین خدا. این از پیش خودشان یک چیزای درست کردن، این را زدن به نام اسلام، این حکومت اسلامه. خب عزیزان من، حالا که این را که همگیشتان شما میدانید و از من بهتر میدانید،